لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائنه، والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا. أين الملوك التي كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد؟ انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير القطن والكفن؟ نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داستان مردی را تعریف کرد که از امتهای قبل از ما بود. هنگامی که مرگ گریبانش را گرفت، به فرزندانش گفت: من چگونه پدری برای شما بودم؟ گفتند پدری نیک. گفت قطعاً هیچ عمل نیکی انجام ندادم. و اگر خداوند بر من قدرت یابد، چنان عذابم بدهد که هیچ کس در جهانیان را آنچنان عذاب نداده است. پس اگر من مردم، من را بسوزانید. بعد من را خرد کنید. مرا پودر کنید. بعد روزی که دیدی هوا طوفانی است، نصفی از خاکسترم را در صحرا و نصف دیگر را در دریا رها کنید. به خدا قسم، اگر خداوند بر من قدرت یابد، چنان عذابم بدهد که چنین عذابی در جهان نداده است. وقتی مرد، فرزندانش بر بالینش آمدند و آنچه را که پدر گفته بود انجام دادند. او را سوزاندند، لگدمال کردند و در روز طوفانی خاکسترش را رها کردند. وقتی این کار را با او کردند، خداوند تعالی به دریا گفت: آنچه در خود داری جمع کن. اعضایش جمع شد و به یک باره در مقابل خداوند متعال ایستاد. خداوند تعالی به او گفت: ای بنده من، چرا این کار را کرده ای؟ گفت: از ترس تو ای پروردگار، از ترس تو یا رب، از ترس تو ای پروردگارم، از ترس تو یا رب، از ترس تو. پس خداوند او را بخشید. خداوند او را بخشید. هیچ کس نمیتواند از خداوند فرار کند، بلکه به سمت او فرار میکنند. اگر تو از چیزی هراسان هستی، از آن فرار میکنی و از آن دوری میکنی. ولیکن اگر از خداوند هراس داشتی، به سمت او برو و به اون نزدیک شو. او زنده است که هیچ فریاد رسی غیر از او نیست. او پادشاه و مالک است. او قدرتمند است. کسی که از همه تواناتر است. او عظیم است. کسی که هیچ کس نتواند حتی کمی به عظمتش برسد. و خداوند بلند مرتبه است و همه چیز در دست و تقدیر اوست. خداوند به آن مرد گفت که جمع شو. پس در مقابل خداوند جمع شد. اگر دفن شود، برای دیدار خداوند خارج خواهد شد. اگر حیوانات شخصی را بخورند، جمع خواهد شد. و اگر در دریا غرق شود و ماهیان وی را بخورند، جمع خواهد شد. و در روز قیامت هر کس به تنهایی خواهد آمد. روز جمع شدن. خداوند همه را در کنار یکدیگر جمع می کند. اولی ها و آخری ها. چه آنها که دفن شدند و چه آنهایی که دفن نشدند، همه در درگاه الهی جمع خواهند شد. اگر شخصی بر مزار مرده ای رفت، جایز نیست از متوفا طلب چیزی کند، بلکه باید نزد خداوند برای او دعا کند. این متوفا مانند تو که احتیاج به الله داری، او نیز احتیاج دارد.
نزد خداوند برایش دعای مغفرت و رحمت و آسایش کن. و نیز جایز نیست از متوفا درخواست کنی که برای تو از نزد خداوند شفاعت کند. پس میگویی ای فلانی من مریضم، مریضیم را شفا بده. یا شخصی میگوید من فقیرم، طلب مال میکند. نزد خداوند دعا کنید. مخلصین له الدین. آنهایی که نزدشان دعا میکنید بنده های مانند خودتانند. فرقی ندارد که جسدی را بالای زمین عبادت کنی و یا بر روی زمین. چه فرقی دارد؟ این فرقی نمی کند. دعایی اگر داری و نیز احتیاجی اگر داری به خداوند دعا کن، نه بر روی قبران. آنهایی که نزدشان دعا میکنید بنده های مانند خودتانند. نزدشان دعا کنید تا اجابتش کنند اگر راست میگویند. آیا آنان پایی برای راه رفتن دارند؟ آیا دستی برای گرفتن دارند؟ آیا چشمانی برای دیدن دارند؟ آیا گوشهایی برای شنیدن دارند؟ جایز نیست بر سر قبری بروی و ازش طلب کمک کنی. وقتی که بر سر مزار کسی میروی، کمرت را رو به قبله کن و رویت را به قبر. چرا؟ زیرا وقتی انسانی را زیارت میکنی، چهره‌هایتان روی در روی هم قرار میگیرد و با او رو در رو صحبت میکنی. ولی وقتی به زیارت او بر سر مزارش میروی، چهره او به سمت قبله است. چهره او میبایستی معمولاً رو به قبله باشد. پس اگر تو آمدی و پشتت به طرف قبله باشد، پس رویت به طرف میت در داخل قبر است. این چگونگی زیارت قبور است. اگر به طرف قبله ایستادی و برای متوفا نزد خداوند تعالی دعا کنی، امری بسیار نیک است. اما تلاوت قرآن بر سر مزار مردگان و تصور اینکه قرآن بر سر مزار نفعی برای مرده خواهد داشت، اشتباه است و نبی اکرم این کار را انجام نمیداد. آنچه از پیامبر وارد است این است که زیارت قبور انجام شود و برای مردگان دعا شود تا اینکه دلها نیز نرم شود. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند من قبلا شما را از زیارت قبور منع می‌کردم، ولی اکنون به شما اجازه می‌دهم که قبور را زیارت کنید، چون باعث می‌شود به یاد قیامت بیفتید. و فرمود اگر شخصی بر مقبری وارد شد بگوید السلام علیک ای اهل این سرزمین، ای مسلمانان، انشاءالله ما هم به شما میپیوندیم و از خداوند عافیت را برای خود و شما خواستاریم. اینها همه ذکرهایی است که شخص به هنگام زیارت مقبره ها باید بگوید. اصل این است که متوفا با پارچه این پیچیده شود. برای مردها 3 تکه و برای زنها 5 تکه میپیچانیم که از آن 5 تکه یکی پایین تنه و یکی برای بالا تنه و 3 تکه دیگر را دور زن فوت کرده میپیچند و بعد دفنش میکنند. اگر متوفا تکه تکه شده باشد در تصادفی، دست و پایش قطع شده باشد و به دلیل تکه‌های زیاد جدا شده نتوانند در یک کفن حملش کنند، مشکلی ندارد که آن را در تابوت گذارند. بعضی از مواقع قوانین کشورها الزام می‌کند. اگر الزام و واجب بود که در تابوت گذاشته شود، پس مشکلی نخواهد داشت. یعنی در واقع کاری نمی‌توانند انجام بدهند. باید به قوانین آن کشور احترام بگذارند. اما اصلی که در شریعت وجود دارد این است که مرده با کفن شرعی که قبلا در مورد صحبت کردیم کفن شود. جایز نیست شخصی برای زیارت قبرها وقت معینی قرار بدهد. مثلا بگوید که من هر جمعه به زیارت قبر میروم یا هر شنبه زیارت میکنم. تعیین کردن روزی مشخص برای زیارت مزار این را نبی اکرم انجام نمیداد. ولی اگر انسانی بگوید من مشغله هایی دارم، جز شنبه ها وقت آزادی ندارم، یا جمعه که تعطیل است من پدرم را در این روزه تعطیل زیارت می کنم، ولی اگر بپندارد که زیارت کردن در امروز بهتر از زیارت کردن در روز دیگر است، این باطل است. ولی اگر گفت که من مشغله هایی دارم و تنها می توانم در این روز زیارت کنم، مشکلی نخواهد داشت. فرزدق روزی بر روی قبری ایستاد و ابو هریره که خداوند از او راضی باشد در آن مکان حاضر بود. ابو هریره به فرزدق گفت، فرزدق همان شاعر معروف است. ای فرزدق، برای قبرت چه آماده کرده ای؟ گفت 60 سال است که لا اله الا الله را برایش آماده کردم. ابو هریره به او گفت از متهم کردن زنان پاکدامن برحذر باش. زنان پاکدامن را متهم نکن. مواظب باش. یعنی تلاش کن با اجر وارد قبرت شوی، نه با گناه. اهل علم احکام دیگری را نیز ذکر کردند که مرتبط با قبر است. ولی ما سوالهایی در مورد اینکه چه اتفاقهایی در زیر زمین میافتد میپرسیم و هنگامی که دفن میشویم چه اتفاقی میافتد.
چه آنهایی که کوچکند و چه آنهایی که بزرگ. چه اتفاقی برایشان میافتد و کی روح به او باز میگردد. نبی صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید به من وحی شده است که دچار فتنه و امتحانی سخت میشود که مثل فتنه دجال یا نزدیک به آن است. یعنی این فتنه بزرگی است. همه نمازهایش بعد از اینکه تشهدش به پایان میرسد نزد باری تعالی دعا میکرد و میگفت خداوندا پناه بر تو از عذاب جهنم و از عذاب در قبر. خداوندا پناه بر تو از عذاب جهنم و از عذاب در قبر. روزی زن یهودی به نزد عایشه که خداوند از او راضی باشد رفت و از عذاب قبر با او سخن گفت. وقتی نبی به نزد عایشه رفت، عایشه از او در این مورد پرسید. ایشان فرمودند بله، این امت در قبر دچار فتنه می شوند. سپس آنچه که مرتبط با قبر می شود را ذکر کرد. دلیل عذاب قبر چیست؟ دلیل عذاب قبر چیست؟ پیامبر اکرم روزی از کنار دو قبر عبور می کرد. پس شاخه‌ای از نخل را برداشت. از میان نصفش کرد. هر نصف شاخه را بر روی قبرها گذاشت و فرمود اینها در حال عذاب هستند. از گناه بزرگی عذاب نمی بینند ولی بزرگی است. اینها صاحبان این دو قبر در عذابند و دلیل عذابشان اعمالی است که شما میپندارید اعمال بزرگی نیستند. شما آنها را آسان گرفته و فکر میکنید که کوچکند. گناهان بزرگ را فقط در شرک ورزیدن به خداوند و زنا و حقوق پدر و مادر میبینید و گناهان کوچک را نادیده میگیرید، ولی در نزد خداوند اینها حساب میشود. این قبر و آن قبر. و شما فکر میکنید برای گناه بزرگی عذاب نمیبینند ولی بزرگ است. خب این گناه چه بوده است؟ ایشان فرمودند یکی از آنان در میان مردم سخنچینی میکرد و دیگری جلوی ادرار خود را نمی گرفت. اولی در میان مردم سخنچینی می کرد. با سخنچینی هایش در رفت و آمد بود. می آمد و بین مردم سخنچینی می کرد. پس شخصی می آمد و می گفت فلانی در مورد تو چنین و چنان گفته و شاید هم به آنها تهمت می زد و شاید هم ادعا کرده باشد که فلانی چنین چیزی گفته در حالی که اصلاً حرفی نزده. و به خدا قسم سخنچینی چه مقدار زیادی از خانه ها را ویران کرده است، چقدر خانواده ها را از هم پاشیده است و چقدر محبت ها را از میان برده است و چقدر دوستی ها را میان محبوبان، برادران و خواهران و همسایه ها خراب کرده است و همه اینها به دلیل نقل کردن صحبت است. به این دلیل است که آن مرد در قبر در عذاب بود. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می گفت این گناه بزرگ است و شما آن را کوچک می پندارید ولی در حقیقت خطرناک و بزرگ است و همانا که گناهی بسیار بزرگ است. می گویند مردی در بازار به یاد آوردند که مردی کسی نزدش آمد که یکی از برده ها را خریداری کند. یکی از آنان را دید که قوی هیکل و خوش برخورد و خوش چهره بود، پس خواست او را بخرد. صاحب بردگان به آن مرد گفت به تو حیله نمیزنم، این برده در همه کارها بسیار مفید است ولی سخنچینی فسادگر است. آن مرد پاسخ داد که برای من اهمیتی ندارد که سخنچینی می کند یا خیر، من کسی را می خواهم که در مزرعه کار کند و علوفه بیاورد و آب حمل کند و مواظب دامها باشد. برایم سخنچینی او بین گوسفندانم اهمیت ندارد. و بعد آن برده را خرید و به خانه خود برد. بعد از گذشت چند روز برده نزد همسر ارباب جدیدش رفت و به او گفت ارباب به من گفته است که میخواهد دوباره ازدواج کند. گفت چگونه؟ برده پاسخ داد بله. آن زن گفت چه کنم؟ آن زن گفت چه کنم؟ برده گفت برایم مویی از پشت کله‌اش، یک تار مو از پشت کله‌اش برایم حاضر کن و با قیچی آن را نباید ببری، مو را با چاقوی کل باید ببری. و بعد من برای او جادویی درست خواهم کرد که به تو عشق زیادی بورزد و هیچ وقت با کس دیگری نتواند که ازدواج کند و تا آخر عمر با تو بماند. آن زن بیچاره که باور کرده بود نقشه کشیده بود که آن شب موی شوهرش را ببرد. سیدش هم به قصد سرکشی به سر مزرعه رفته بود. با نیت خیری که داشت بعد از کاشت و برداشت محصولاتش به خانه برگشت. برده گفت آقا پاسخ داد بله. گفت
من سخنچینی را دوست ندارم و نقل حرف و دروغ را نیز دوست ندارم. ولی چیزی هست که باید بدانی. او گفت آن چیست؟ برده گفت من متوجه شدم که بین همسر تو و مرد دیگری علاقه‌ای وجود دارد و تمایل دارد که با آن مرد ازدواج کند و گرفتار شده، زیرا همسر شماست و تمنا می کند که شما بمیرید در حالی که شما هنوز زنده هستید. و متوجه شدم با آن مرد هم پیمان شده که با چاقو سرت را ببرد و با آن مرد ازدواج کرده است و اموالت را بدزدند و فرار کنند. پس مواظب باش. او که باور نکرده بود گفت باشه تا ببینم. آن مرد شب نزد همسرش رفت و ابتدا ساکت ماند و سپس شروع به حرف زدن با او کرد. بعد تظاهر به خوابیدن کرد. وقتی همسرش دید که او خوابیده است، چاقویی در دست گرفت و نزدیک گردن او برد تا تار مویی از او را ببرد. ولی مرد تصور کرد که زنش قصد کشتن او را دارد و با خودش گفت این همان گفته های فلانی بود که زنم میخواهد سرم را ببرد. آن مرد بلند شد و از دست او عصبانی شد و او را به شدت زد و چاقو را گرفت و زنش را کشت. خانواده زن متوجه شدند و آن مرد را نیز کشتند. کل خانواده را تخریب کرد و همه اینها به دلیل آن سخنچین نادان بود. ولی دیگری که جلوی مردم ادرار می کرد و بدن لختش دیده می شد و خودش را نمی شست قبل از اینکه نماز بخواند، نبی اکرم شاخه‌ای از نخل را برداشت و دو نصف کرد. هر یک را بر روی قبری گذاشت و فرمود همانا که از خداوند طلب تخفیف در مجازات می کنم، زیرا دیگر شما زنده نیستید. ولی گذاشتن شاخه نخل روی قبر در شریعت جایز نیست بجز پیامبر اکرم. فقط یک بار این کار را انجام دادن، آن هم پیش این دو قبر بود. پس میگوید والله که پیامبر شاخه نخل گذاشت روی قبر، پس من همچنین خواهم کرد. به شما میگویم که اگر پیامبر بود که از نبوتش به مردم شفاعتی میرسید شاید قبول میکردیم، ولی مادامی که انسانی عادی هستی نمیتوانی خودت را با نبی اکرم یکسان بدانی. کسی که در درگاه خداوند شفاعت میکند و جایگاهی نزد خداوند دارد، ابوبکر، عمر، عثمان و علی که از من و شما بهتر بودند، چیزی مشابه به آن انجام نمیدادند. بر مزار میرفتند و برای متوفا دعا میکردند. هیچ یک از آنها مرتکب چنین کاری نشدند که بر سر مزارها شاخه نخلی بگذارند. چه چیزی انسان را از عذاب قبر نجات میدهد؟ اول دعا. انسان میبایست بعد از تشهد دعا بخواند که خداوندا پناه بر تو از عذاب جهنم و از عذاب قبر و از فتنه زندگان و مردگان و از فتنه زندگی و مرگ و از فتنه دجال. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این 4 جمله را در پایان نمازش استفاده میکرد که اولی این بود. دومی خواندن سوره تبارک الذی بیده الملک. نبی اکرم ذکر کرد که سوره تبارک الذی بیده الملک از عذاب قبر نجاتت میدهد. پس مستحب است که انسان این سوره را بخواند و گفتند که هر شب آن را بخوانید، هر شب مانند پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، و گفتند این سوره را انسان باید حفظ کند. از این رو زیاد قرائت کردن قرآن و عموماً تلاوت قرآن باعث می شود که آن قرآن به قاریش در قبر شفاعت ببخشد. و همچنین نبی اکرم در مورد شهید ذکر کردند که شهید از عذاب، اختلاف و فتنه قبر به دور است. صدا و جرقه های شمشیر بر بالای سر شهید برای وی کافی است که از عذاب قبر در امان بماند. پس شهیدان از عذاب رها می شوند. کسان دیگری که از عذاب قبر در امان خواهند بود مرزبانان هستند. آنها کسانی هستند که از مرزهای اسلام دفاع می کنند و از ناموس و سرزمین مسلمانان دفاع می کنند. اگر این شخص با مرگ طبیعی هم بمیرد، خداوند وی را از عذاب قبر در امان می دارد. همچنین انسان باید همیشه دعا کند که خداوند قبرش را برایش تبدیل به باغی از باغ‌های بهشت کند. لشیء مما ترى تبقى بشاشته يبقى الإله ويفنى المال والولد لم تغن عن هرمز يوما خزائنه والخلد قد حاولت عاد فما خلدوا أين الملوك التي
كانت لعزتها من كل باب إليها وافد يفد. انظر لمن ملك الدنيا بأجمعها، هل راح منها بغير القطن والكفن؟ لا شيء مما ترى تبقى بشاشته، يبقى الإله ويفنى المال والولد. لم تغن عن هرمز يوما خزائن